اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به الی مدین اخاهم شعیبا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره ولا تنقصوا المکیال والمیزان انی اراکم بخیر و انی اخاف علیکم عذاب یوم محیط. فیا قوم اوفوا المکیال والمیزان بالقسط ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين بقیت الله خیر لكم ان كنتم مؤمنین و ما انا علیکم بحفیظ. قالوا یا شعیب از صلواتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید. قال یا قوم ارأیتم ان کنت علی بینة من ربی و رزقنی منه رزقا حسنا فما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت و ما توفیقی الا بالله علیه توکلت و الیه انیب. جریان شعیب سلام الله علیه به قوم مدین در چند سوره مطرح شد. یکی سوره مبارکه اعراف است، یکی همین سوره هود است، یکی سوره مبارکه شعرا و یکی سوره عنکبوت. در قالب این سور اول مسئله فراخوانی توحید و اعتقاد به وحدانیت حق و پرستش اون ذات اقدس راه است، بعد پرداختن به مشکل رسمی اونها که کم فروشی بود و منشأش مال دوستی و تکاثر است، بعد پرداختن به این که چیزی از حق مردم را کم نگذارید و اشاره به این که این کار فساد در عرض است و دامنگیر شما هم خواهد شد. این اساره دعوت وجود مبارک شعیب. اعتراضی که اونها کردن هم اون آزادی خواهی و افزون طلبی و رها بودن است که ما یک سنت قومی داریم پیش ما محترم است و یه آزادی می طلبیم، مال مال ماست، تصمیم گیری در این انبار هم در اختیار ماست، هم مال را به خود اسناد دادن و هم تصمیم گیری را برای خود مستقلن قائل شدن. در فرهنگ قرآن مال مال خداست و انسان امین اوست، گرچه اصل مالکیت را قرآن کریم امضا کرده است، اما اصل مالکیت در برابر انسان ها نسبت به یکدیگر است، نه در برابر انسان نسبت به خدا. انسان نسبت به خدا امین اوست و خبیثه اوست، نه مالک. اگر مال را خدای سبحان به اشخاص اسناد می‌دهد، شخصیت حقیقی یا حقوقی، للرجال نصیب و مکتسبو و للنساء نصیب و مکتسبن مالهم اموالهم و مانند آن، این ناظر به آن است که بشر هر چه کسب کرده است نسبت به بشر دیگر مالک است. اصل مالکیت برخلاف اصل کمونیستی و اشتراکی در اسلام تثبیت شده است اگر مال حلال باشه. اما همین انسان نسبت به همین مال که مالک است، وقتی به خدای سبحان سنجیده بشود، او امین است نه مالک. لذا تعبیر قرآن این است که و آتوهم من مال الله الذی آتاکم، ندارد از مال خودتون بدید. اما این مال که مال خداست به فعلا به شما عطا کرده است بدید، شما که مالک نیستید. که در سوره مبارکه حدیث فرمود و انفقوا مما جعلكم مستخلفین. حالا یا مستخلف نسبت به خود یا مستخلف نسبت به اقوام دیگر، بالاخره این امانت است دست شما. شما خلیفه گذشتگانید یا خلیفه اللهید، این چی نیست که مالک باشید. اونها هم در برابر این مسئله اعتقاد موضع گرفتن، هم در برابر مسئله اقتصاد. در مسئله اعتقادی گفتن این سنت نیاکان ماست، چرا باید دست بردارید؟
در باره مسائل اقتصاد گفتن مال ماست، ما هم آزادی. این آزادی به معنای رهایی در ادوار گذشته هم بود، این گفتن مال ماست، هر تصمیمی که بگیریم آزادی. آیا نمازهای تو، آیا دین تو، مکتب تو جلو این آزادی ما رو میخواد بگیره یا نه؟ سر این که وجود مبارکه شعیب به مسئله اقتصادی اونها، به تجاوز حقوقی اونها پرداختن، به زیاد هم پرداختن، برای این که مشکل رسمی روز بود. اون را هم که مسئله اعتقاد است و اصل است مکرر ذکر بودن. حالا آیاتی که در سوره مبارکه اعراف هست و همچنین سوره شعرا و عنکبوت به طور اجمال مرور بکنیم تا معلوم بشود پیام وجود مبارکه شعیب چی بود. در سوره مبارکه اعراف آیه 85 این است: و الی مدین اخاهم شعیبا قال یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره قد جاءتكم بینة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها ذلكم خير لكم ان كنتم مؤمنين. این ذلک خیر لکم در قالب این بحثا هست و مطلب مهم این است که اگر شما رو به فساد رفتید، این فساد در خانه شما را میزند، دامنگیر شما هم خواهد شد، شما هم فاسد خواهد شد. این چنین نیست که اگر کسی دست به فساد بزند زندگی او مصون بماند و همچنین در صلاح و فلاح باشد. این رو باید تشریح کرد. در غالب موارد فرمود اگر شما فاسد شدید، فساد زمین را میگیرد و شما هم که اهل زمینی در این فساد غرق میشوید، چه بخواهید چه نخواهید. طوری نمی کشد که دامنگیر بچه های شما، همسران شما، خواهران و برادران شما و شما خواهد شد. این میشه فساد فی الارض. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. این بخش ها شبیه اون چه که دستور مبارکه شعرا آمده مطرح شده است، منتها اونجا خیلی مجمل و مختصر. آیه 176 به بعد سوره شعرا این است: کذب اصحاب الایکه المرسلین اذ قال لهم شعیب الا تتقون. این تقوا جامع است، هم تقوای اعتقادی و هم تقوای عبادی و اقتصادی. انی لکم رسول امین فاتقوا الله و اطیعون و ما اسالکم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین وزنوا بالقسطاس المستقیم ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین واتقوا الذی خلقکم والجبلة الاولین. تا اینجا دعوت وجود مبارک شعیب است. از اون به بعد اعتراض قوم. در سوره مبارک عنکبوت هم از قوم شعیب و پیام شعیب در آیه 36 به این صورت یاد شده است: و الی مدین اخاهم شعیبا فقال یا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. حالا باید بپردازیم به اینکه چطور اگر کسی کم فروشی، گران فروشی، بدعهدی و مانند اون را رواج داد، دامنگیر خود او می شود. وقتی زمین فاسد شد، این مثل زلزله است، این ناامنی مثل زلزله است، دیگه لا تبقی و لا تذر است. این طور نیست که به کسی رحم بکند. با تحلیل گسترش فساد این مدلا کاملا روشن می شود که اونها هم هرگز در امان نیستند. خب در آیه محل بحث فرمود به این که این مطالبی که ما گفتیم، این خیرون لکم ان کنتم مؤمنین و ما انا علیکم به حفیظ. حفظ دو قسم است: یه حفظی است در نظام شریعت، یه حفظی است در نظام تکوین. حفظ در نظام تکوین در تحت دستور و تکلیف رهبران الهی نیست. حالا اونا ولایت تکوینی دارن، به اذن الله میتوانن تصرف کنن، مطلب دیگه است. در حوزه تشریع حفظ به عهده اونهاست.
این همان که بود والحافظون لحدود الله، تعلیم کتاب و حکمت باعث حفظ حدود الهی است، امر معروف و نهی از منکر باعث حفظ حدود الهی است، تعزیرات قبل از وقوع، نهی از منکر قبل از وقوع منکر جزء حفظ حدود الهی است، قصاص و حدود و تعزیرات بعد از وقوع منکر باعث حفظ حدود الهی است در مراحل بعدی. فرق جوهری نهی از منکر و حد این است، اون امر معروف و نهی از منکر بخشای ابتدایش کار به اجرا ندارد، جلوی منکر را با حرف گرفتن، با اعتراض گرفتن، اینها وظیفه همه مردم است. انزجار قلبی از یک سو، دستور دادن، اعتراض کردن، جلوی کار بد گرفتن، فریاد کشیدن، این کار وظیفه همه مردم است. مراحل بعدی یعنی سوم چهارم، زدن و مجروح کردن و بگیر و ببند، این دیگه وظیفه مردم نیست، وظیفه حکومت اسلامی است. دو جور زدن هست، یه زدن هست برای نهی از منکر که جلوی منکر گرفته بشود، اگه کسی قصد انفجار جایی داره، قصد آزار جایی داره، قصد تخریب جایی داره، این رو ممکنه پلیس 4 بار 5 بار بزند که او دست از این کار بردارد. این زدن نهی از منکر است، دفعا للحرام است که این کار حرام واقع نشود. این کار پلیس است و این ماموران نهی از منکر که زیر پوشش حکومت اسلامی کار میکنه. اگر کسی دست به جنایتی زد میفته تو محکمه قضایی، از اون به بعد اگر زدن و بستن و زندانی هست اونجا میزنن که چرا کردی. زدن دستگاه قضایی بعد از ارتکاب جرم است که چرا کردی، زدن ناهیان از منکر قبل از ارتکاب جرم است که نکن. نهی از منکر برای دفع منکر است. اون چه که به عنوان قصاص و حدود و تعزیرات دستگاه قضایی مطرح است، مخصوصا بخش حدود و تعزیرات باید به محکمه شرع برسد، ثابت بشود با بیانه یا اقرار یا سوگند مانند آن، از اون به بعد تنبیهش میکنن فضل و کل واحد من هم مئت جلده که چرا کردی. اگر کسی خواست دست به بزهکاری بزند، ناهیان از منکر ممکنه جلوش بگیرن، 4 تا تازیانه بزنن که نکن. این میشه دفع گناه، کار ماموران دولت است در بخش نهی از منکر. اون کار دستگاه قضایی است در بخش قضا برای که چرا کردی. وجود مبارک شعیب و انبیاء دیگر فرمودند این انهای حفظ به عهده رهبران الهی است، یعنی مردم را از جهل علمی نجات دادن، مردم را از جهالت عملی نجات دادن، با تعلیم کتاب و حکمت، با ارشاد و جدال احسن و موعظت حسنا، اینا حفظ است به عهده ماست. دفاع بخوام بکنیم، جهاد بخوام بکنیم، اینا به عهده ماست. این از این جهت حافظی، نهی از منکر و همچنین حدود و قصاص تعزیرات، اینا تو بخشای تشریع است. حفظ به این معنا مشمول الحافظون لحدود الله است که قبلا دستور مبارک توبه بحث شد. اما دو حفظ است که در رسالت ماموران الهی نیست. یکی حفظ تکمیلی یعنی جبر، ما شما را مجبور بکنیم که یه چیزی بپسندید، چون تصمیم گیری در درون انسان نهاده نمی‌شود. یک، درون در اختیار کسی نیست. دو، لا اکراه فی دین جاش اونجاست، مول الحق من شاء فلیؤمن من شاء فلیکفر جاش اونجاست. ممکن است رهبران دینی کسی رو مجبور بکنن ولی اون منافق در میاد نه مؤمن. لذا حفظ به معنای جبر در اختیار اینها نیست، چه در سوره مبارکه انعام، چه در سوره مبارکه نساء که بحث دیروز اشاره شد. خدای سبحان به پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که ما ارسلناک علیهم حفیظا. یک دیگری حفظ درباره نظام تکوین است از رخدادهای تلخ، که اگر یه ملتی به طرف فساد حرکت کرد عذاب دامنگیر رو می شود. در چنین شرایطی اون رهبر دینی حافظ این ملت باشد که عذاب نیاید، دیگه در اختیار اینا نیست. این به تصمیم الهی وابسته است،
خدای سبحان مقرر کرده است که اصحاب ایکه را اینچنین بگیرد. اخذناهم فنبذناهم فی الیم را اینا را جمع کردیم ریختیم تو دریا، اونجور تصمیم میگیرد. غشیهم من الیم ما غشیهم، اینجور تصمیم میگیرد. سخرها علیهم سبع لیال و ثمانیه ایام، اینجور تصمیم میگیرد. دمانندون فتحصل که حفظ قسط، یه حفظی است در نظام شریعت با تعلیم و ارشاد و دعوت به حکمت و موعظه حسنا و جدال احسن و امر معروف و نهی از منکر و اجرای حدود الهی که تو نظام شریعت است. انبیا حفیظ به معنا است. دو، حفظ به معنای درون افراد از آلودگی که بشه جبر، این در اختیارشون نیست. سه، حفظ جامعه تبهکار از عذاب الهی، اینم نیست. این که فرمود بما انا علیکم به حفیظ، این رو به دنباله اون اعلام خطر فرمود که اینی اخاف علیکم عذاب یوم محیط. خب اگه یه همچه عذابی دامنگیرتون شد با که نمیتونیم شما رو حفظ بکنیم، دیگه فرمان الهی. پاسخی که اونها دادن این است، قالو یا شعیب از حلواتو که تعمرو که قالب قاریان، این رو به جمع خوندن مگر شاز که مفرد خوندن سراتو که، بذار تو ترجمه باید نوشته بشه آیا نمازهای تو، نه نمازی تو. این صلواتی که اینجا به این صورت نوشته شده با واو و الف کوچک روی او، نظیر اون چیزی که در سوره مبارکه مؤمنون آمده به اون صورت است. در سوره مؤمنون یک جا این صلات مفرد است، یک جا صلات جمع. در سوره مؤمنون آیه دو این است، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اینجا دیگه واق ندارد که روشی علف باشه، یعنی اینا تو نماز خاشن، اینجا جای جمع هم نیست چون منظور جنس است، کسی که تو نماز خاشه است. ولی در همون سوره مؤمنون آیه 9 این است، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اینجا جای جمعه، اینجا جای مفرد نیست. اونجا که جای جنس است مفرد آورده، تو نماز خاشن. اینجا که مربوط به حفظ ارقام و اعداد و اوقات نماز است، اینجا خب جای جمع دیگه، همون اینها علی صلواتهم یحافظون. مواظب نماز صبح هم قضا نشه، مواظب نماز ظهر و عصر هم دیر نشه، مواظب نماز مغرب عشا هم دیر نشه. اینجا جای جمعه و این جمع را با واو بنویسن با الف کوچیک. حالا البته انشاءالله اگر رسم الخطای عوض شد که این الف کوچیک ها الف بزرگ شده که خوندنش برای نوجوان ها آسان باشه، این راه خوبی است. اون مفرد باید هم مفرد باشد دیگر، یعنی تو نماز اهل خشوع هن، اونجا جای جمع نیست، لذا اونجا رو مفرد آورد. الذین هم فی صلاتهم خاشعون. و اما آیه 9 همون سوره مؤمنون که راجع به ارقام و اعداد نماز هاست، حفظ صلوات است نه خشوع در صلات، جو جای جمعه، لذا اونجا فرمود والذین هم علی صلواتهم یحافظون. اینجا هم وجود مبارک شعیب را گفته چون خیلی نماز بخون، از صلات و خیر و موضوع من شاء استقل من شاء استکثر، از این جهت اونا تعبیر به صلوات کردن یا علل و عوامل دیگری داشت. البته به نحو شذوذ مفرد قرائت شده است، اما معروف بین القراء جمع است. قرء شازدن رو یک دفعه، اینا معمولا با این کتابت ها با واو بنویسن که علامت جمع است، با واو کوچک و الفی که روی واو است. از صلواتو که، اونا که قرائت کردن از صلواتو که تقریبا مشهور نیست. خب قالو یا شعیبو از صلواتو که تأمرو که انترو که ما یعبدو آبا اونا، این رو به عنوان همزه انکار و استهزا و اینه، آیا نمازهای تو نمیذاره که ما در مسائل اعتقادی تابع نیاکانمون باشیم، یک، در مسائل تجاری اقتصادی و مالی آزاد باشیم، دو، تأمرو که انترو که. حالا این نکته که چرا فرمود تأمرو که انترو که، به تو امر میکند که تو به ما بگویید که ما ترک کنیم، نه اینکه به تو امر میکند که ما ترک بکنیم. خب مأمور توی، ممتثل مایی،
آیا نمازهای تو باعث می شود که تو ما را امر بکنی که ما این کار را انجام بدیم یا ما را نهی بکنی از این که این کار را انجام ندیم؟ چرا تأمرو که انت رو که فرمود این انشاءالله در نوبت بعد از صلواتو که تأمرو که انت رو که ما یعبدو آبا اونا اونجا وجود مبارکه شعیب فرمود او عبدو الله ربکم مالکم من اله غیره. این داجب توحید، این هم درباره شرک خودشون دفاع کرده. این راجب اون مطلب اول، این مطلب اعتقادی است. دوم که وجود مبارک شعیب فرمود در اموالتون سوء استفاده نکنید، بخس و نقص روا ندارید، اینا گفتن او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، یعنی از صلواتو که تأمرو که ان نترو که این کارهایی که ما میکردیم، ما آزادانه در مالمون تصمیم میرفتیم، میخواستیم زیاد بگیریم یا به اندازه بگیریم ولی کم بدیم، شما میجوری ما رو میگیری، مال مال ماست، ما در خرید و فروش مال ما مستقلیم. او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید. این انک لانت الحلیم الرشید گرچه میتواند لسان تعجب باشد، شما با اینکه یک انسان بردبارید، اهل رشد و تعقل و تدبرید، چرا جلوی آزادی ما رو میگیرید؟ ولی صدر و ساقه این بیان اینها همون استهزاست. صدرش که از صلواتو که تأمرو که انترو که ما یعبدو آبا اونا، این استهزاست. ذیلش هم این است، چون غالبا این تبهکاران به انبیاشون میگفتن انا نراک فی ضلال مبین، انا نراک فی سفاهه، که بسیار از اینها در نوبتهای قبل گذشت. اون انبیا میفرمودن که یا قوم لیس بی سفاهه یا لیس بی ضلاله، اونا دیگه نمیفرمودن سفی شمایی، میفرمودن ما سفی نیستیم، ما گمراه نیستیم. این انا نراک فی ضلال مبین او انا نراک فی سفاهه را غالبا این تبهکارا به انبیا میگفتن. روی همون روال غالبی این انک لانت الحلیم الرشید میتواند استهزا باشد. البته در بعضی از موارد واقعیت است، یعنی شما سوابق خوبی داشتید، اهل حلم و رشد بودید، بردبار بودید، الان چه جوری آزادی ما رو میدید؟ این چه کاریست دارید میکنید؟ جوری آزادی مردم را گرفتن سفیهانه است، کار سفهی است. همین حرفی که امروز میزنن، میبینید این حرف روز است. از وجود مبارک امام صادق سلام الله علیه سوال کردن چطور این قرآن را ما هر بار میخونیم برای ما تازگی داره؟ فرمود این قصد تریست، با تراوت است، تازه است، یجری مجد شمس و القمر. شما بعد از عمرتون هر روز آفتاب میبینید، دیگه نمیگید خسته شدیم از روز آفتاب دیدیم، یا هر شب اگر ماه ببینید دیگه نمیگید ما خسته شدیم از روز ماه دیدیم. یه چیزی نیست که آدم خسته بکنه. تمون یجری مجد شمس و القمر. قرآن کریم تطبیقش روزانه است، جریانش روزانه است. این یجری مجد شمس و القمر که تو روایت هست باعث یه اصطلاح شده است که در کتاب شریف المیزان میگن این من باب الجری است. جری یعنی تطبیق، مفهوم کلیش در جاش محفوظ است. بعض رخدادهای روزها و هفته ها و ماه ها و سالها در طول از تطبیق می شود، این تطبیق رو میگن جری. همون یجری مجد شمس و القمر. اونها از عقیده خود از یک سو، از اعتقاد از یک سو، از اقتصاد از یک سو دفاع کردن، حالا وجود مبارک شعیب در با اونها پاسخ می داد. همون یا قومه، قال یا قومه ارعیتم ان کنت علی بینت من ربی، یک و رزقنی منه رزقا حسنا، دو و ما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عن، سه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، چهار و ما توفیقی الا بالله عليه توکلت و الیه انیب، پنج به شش. فبود من موحدانه با شما سخن میگویم و مستدل. اولا من بیانه دارم از خودم که نمیگم، این که من میگم دست از عبادت با
بت‌ها بردارید، روش نیاکانتون باطل بود، من بیانیه الهی دارم، معجزه الهی دارم، حجت الهی دارم، اونها رو به شما ارائه کردم، ارائه میکنم به مانند. و من هم از یه روزی خوبی برخوردارم، اون نبوت است که نبوت رزق حسن است، رزق کریم است و رزقنی منه رزقا حسنا. من از طرف آفریدگار شما پیام دارم و رزقنی منه رزقا حسنا. و خودم هم هرچی میگم اول عمل میکنم. این چنین نیست که من بخوام بر شما حکومت بکنم، این مکتب بر شما حکومت بکنم. چون در جریان ولایت فقیه هم بارها مراجعه فرمودید، فقیه حکومت نمی کند، این فقاهت است که حکومت میکند. فقیه اگر چونچه این سمت های سگانه را به طور رسمی دارد، نظیر امام رضوان الله علیه که مرجع تقلید است فتوا میدهد، یا چون فقیه جامع شرائط از حکم قضایی صادر میکند، یا چون ولی مسلمین از حکم ولایی صادر میکند نظیر مرحوم میرزا شیرازی رضوان الله علیه، در هر سه بخش خودش پیشگام است. یعنی اگر فقیهی فتوا داد، عمل به اون فتوا واجب است بر او و بر دیگران مقلدانش، این تو نیست اون مستثنا باشه. اگر یه حکم قضایی صادر کرد، عمل به اون حکم واجب است چه بر او چه بر دیگران، نقض اون حکم حرام است چه بر او چه بر دیگران، پس او جدا نیست. اگر یه حکم ولایی صادر کرد نظیر مرحوم میرزا شیرازی رضوان الله علیه، عمل به اون حکم واجب است چه بر او چه بر دیگران، نقض اون حکم حرام است چه بر او چه بر دیگران. این الراد علیه کالراد علینا مطلق دیگه، اختصاصی به دیگران که ندارد که. این وجوب عمل به حرمت نقض شامل حال او هم میشود. پس این چنین نیست که فقیه یه سمتی داشته باشد که دیگران باید برابر اون سمت خضوع کنن، خودش مستثنا باشد. بازگشت این تحلیل به حکومت فقاهت است و ولایت فقاهت است. یعنی فقاهت ولایت دارد، نه زید نه امام. وجود مبارک شعب گفت ما حرف جدیدی نمیزنیم، همه حرفی که انبیا بودن. یک یه حرف استثنایی هم نداریم، ما تافته جدا بافته نیستیم که حالا به شما بگیم شما عمل بکنید، خودمون عمل نکنید. ما در این عمل پیشگامی. همین مطلب در یکی از خطبه های نهج البلاغه است که وجود مبارکه است. همین فرمود ما هیچ وقت شما را امر نکردیم مگر قبل از شما عمل کردیم، هیچ وقت شما را نهی نکردیم مگر قبل از شما تنهایی کردیم. پس برابری اون قانون دارد حکومت میکند، نه زید. و ما اریدو ان اخالفکم الا ما انهاکم، چیزی به شما امر بکنیم خودمون انجام ندیم، شما را نهی بکنیم خودمون ارتکاب بکنیم، اینطور نیست. این اریدو الا الاصلاح ما استطعتو، من حفیظ نیستم ولی مصلحم، تا اونجا که توان من است. به ما گفتن به اندازه توانتون خدا را اتقا کنین، اتقوا الله ما استطعتو، یا اتقوا الله حق تقاتی، جاهدوا فی الله حق جهاده. به مقدار استطاعت با داریم جامعه را اصلاح میکنیم. و اگر شما دست به فساد زدید، این چنین نیست که دیگری راه فساد یاد نگیره یا دیگری بیکار باشه، یه کاری هم بالاخره دست اوست. یه ملت ناراضی وقتی دست به فساد بزند، به طور مستقیم یا غیر مستقیم این فساد در خانه شما متکاثر هم خواهد آمد. باید شما تو زمین زلزله زده داری زندگی میکنی، بهره آرام نیستی. اینه که فهمون لا تأسو فلعرز فلعرز فلعرز، این به اطلاقش محفوظه. این طور نیست که اینا که اهل فسادن، یعنی که عرض غیره که اگر جامعه به طرف فساد رفت، در خانه این تبهکار را میزند، دخترش پسرش همسرش هم آلوده خواهد شد و زندگی بر او هم تلخه. این طور نیست که اگر کسی دست به فساد بزند برای دیگران باشد او در امان باشد، که فساد فلعرز که شد دامنگیر او هم میشود. لذا فرمود این خیر لکم ان کنتم انی اراکم بخیر ممانندو، این اریدو الا الاصلاح ما استطعتو. منتها در این کار ما همین حرفا رو گفتیم، اما توفیق ما از ناحیه خداست. ما مبدع قابلی هستیم، ابزار کاریم. اون که علل و اسباب نهفته را با مسببات وفق میدهد، موافق میکند، یعنی توفیق بخش است، خداست. خدا توفیق میدهد یعنی چی؟ یعنی رخدادها را طرزی تنظیم میکند که موافق با هدف باشد، وفق با او باشد.
خواسته ها، عزبه ها، تلاش ها، کوشش ها را طرزی تنظیم میکنن چه موافق با هدف باشد. این کار رو بگن توفیق. فرون شخص موافق است یعنی چی؟ یعنی این رخدادها طرزی تنظیم شد که موافق با هدف او در آمد. فرون کس موافق نیست یعنی چی؟ یعنی موانع و شرایط طرزی تنظیم شدن که با نیلش به هدف وفق نمیدهد، هماهنگ نیست. همون ما موفق هستیم و توفیق ما از دایه خداست. و ما توفیق الا بالله. علیه توکلتو. من در تمام کارو رو وکیل میگیرم. یک کسی که چیزی رو نمیداند باید عالم را وکیل قرار بده. کسی که چیزی را توانش ندارد باید قادر را وکیل خود قرار بده. ما هم گرفتار جهلیم هم گرفتار عجز. فر هم عبدک الجاهل. خب اگر جاهلیم باید به عالم تکیه کنیم، اگر عاجزیم باید به قادر تکیه کنیم. قادر را وکیل گرفتن، عالم را وکیل گرفتن یعنی بر خدای علیم قدیر توکل کردن. چاره غیر از این نیست. و بازگشت ما هم به سوی اوست. ما اهل انابه ایم. در بحث‌های قبلا ملاحظه فرمودید انابه را به دو واژه شناسی تحلیل کردن از دو راه، یکی اینکه نابه ینیبوست، یکی اینکه نابه ینوبوست. منیب هم از نابه ینوبو میتواند باشد هم از نابه ینیبو. نابه ینوبو که واویست یعنی اهل نوبت است. اینطور نیست که یه شب نماز شب خونده بسش بشه. این مرتب در انتظار نوبتگیری است که کی نوبتش میاد. این مرتب رفت آمد دارد، اهل نوبت است. امروز نوبت اوز، فردا نوبت اوز. اگر نابه ینیبو باشد یا ای باشد، نابه یعنی انقطع، ینیبو یعنی انقطع او، منیب یعنی منقطع الالله. البته بار این یا ای از اون واوی قوی تر است. من اهل انابم، هم مرتب در پیشگاه خدای سبحان اهل رفت آمدم و نوبم. نوبت نماز ظهر میرسه، نوبت نماز عصر میرسه، نوبت نماز مغرب میرسه، نوبت نماز عشاء میرسه، من در نوبت. و هم اهل انقطاع هم خب یقینا موفقم. و نصیحتی هم چی میکند این است، میفهمد این چنین نیست که خدای سبحان در همه امور بنای بر مهلت باشد که او با عنوان ارحم الراحمین کار کند. او بالاخره گاهی هم اشد المعاقبین است فی موضع نکاد و نقمه. و یا قومه لا یجدمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح و ما قوم لوط منکم ببعید. بالاخره شما با من اهل شقاقی. اهل شقاقی یعنی چی؟ یعنی ما یه جامعه واحد سالم داشتیم، شما ودی یه دره ایجاد کردید، این جامعه را منشق کردید، دو قسم کردید، یک شق جمعیت مسلمین یعنی همین. این سرزمین واحد یکسان هماهنگ رو آمدید یه دره در وسط ایجاد کردید، دو شق کردید، یکی را این طرف یکی را اون طرف. مرا در این طرف گذاشتید، خودتون در طرف دیگر قرار گرفتید، در شق دیگر واقع شدید، شدید شقاق من. در موضع من نیستید، در شق مقابلی. اینه که اون طرفن میگن در شقاق با این طرف. فبود این شقاق با من حادثه تلخی رو به همراه دارد. همون حادثه تلخی که برای قوم نوح بود، برای قوم هود بود، برای قوم صالح بود، برای قوم لوط بود، دامنگیر شماست. نزدیکترین قومی که حادثه تلخ به حیات اونا خاطب داد قوم لوط بود و ما قوم لوطن منکم به بعید. این تاریخ شما میدونید، سرزمینش میدونید، اوضاعش رو میدونید، وضع فلاستبار اونها رو میدونید. این انذار است که با اون تبشیر همراه است. یه تحلیل است، یه تعلیل است، یه تبشیر. یه سلسله تحلیلات عقلی است، یه سلسله تعلیلات و یه سلسله هم انذارات. واستغفر ربکم ثم توبوا الیه ان ربی رحیم ودود. راه همچنان بازه. بسیاری از لغزش های شما را خدای سبحان می گذرد. مسائل حقوقیتون با استحلال از دیگران حل می شود. برگردید، توبه کنید، پروردگار رحوف است و مهربان. حالا اونا در جواب گفته این حرف شما را ما نمی فهمیم که به نوبت دیگر واگذار می شود. والحمدلله رب العالمین.